امشب در 24 آغاز کنوانسیون ملی جمهوری‌خواهان اینجا در میلواکی در سایه ترور نافرجام دونالد ترامپ. نامزد بلا منازع حزب جمهوری‌خواه میگه به دنبال ایجاد وحدته. به دنبال سوالات امنیتی متعدد در ماجرای سوء قصد ترامپ، مجلس نمایندگان رئیس سرویس مخفی آمریکا رو احضار کرد. بسیاری میگن عملکرد مقامات امنیتی ضعیف بوده. از همایش ملی جمهوری‌خواهان در میلواکی ویسکانسین این 24 است با فرداد فرحزاده. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما از میلواکی ویسکانسین، جایی که همایش ملی جمهوری‌خواهان زیر سایه سوء قصد نافرجام به دونالد ترامپ شروع شده. از تدابیر امنیتی شدید در محل برگزاری کنوانسیون تا تغییر در رویکرد کارزار دونالد ترامپ که گفته متن سخنرانیش رو بازنویسی کرده تا از این فرصت برای ایجاد به گفته او وحدت استفاده کنه. انتظار میره امروز آقای ترامپ معاونش رو هم معرفی کنه. مریم رحمتی خبرنگار ما از سوی دیگر محل برگزاری کنوانسیون همینجا در میلواکی ویسکانسین با ماست. مریم، گفته میشه که ساعت 4:30 بعد از ظهر قرار آقای ترامپ بگه که معاونش که خواهد بود. دقیقاً همینطور فرداد. به استراتژی حزب جمهوری‌خواه و کمپین دونالد ترامپ اشاره کردی. یکی از استراتژی‌هایی که دونالد ترامپ تغییر داده این هست که امروز ساعت 4:37 بعد از ظهر قرار هست که در همین سالن پشت سر من دونالد ترامپ برای اولین بار در انظار عمومی حاضر بشه و رانینگ میت خودش رو، معاون خودش رو معرفی بکنه. قبلا 3 گزینه وجود داشت برای اینکه دونالد ترامپ اونا رو انتخاب بکنه به عنوان معاون خودش، اما به نظر میرسه که 2 نفر از این گزینه‌ها حذف شدن. یکی مارکو روبیو بود که به نظر میرسه یکی از گزینه‌های بسیار مهم آقای ترامپ برای معاونش باشه از ایالت فلوریدا، که حالا خود آقای روبیو گفته که او از این لیست گزینه‌ها حذف شده و حالا اون چه که ما اینجا میشنویم از خبرنگارا و همچنین دلیگیشن ها این هستش که قرار هست جی دی ونس معرفی بشه به عنوان رانینگ میت آقای دونالد ترامپ. گفته شده که خود ادوایزرهای آقای دونالد ترامپ گفته بودن که باید معاون خودش رو زودتر معرفی بکنه، اما دونالد ترامپ اصرار داشته که امروز بر روی استیج همایش ملی حزب دموکرات حاضر بشه و رانینگ میت خودش رو معرفی بکنه. صندلی‌های ردیف اول همایش خالی گذاشته شده و نام افراد اعضای خانواده دونالد ترامپ بر روش نوشته شده که اعضای خانواده دونالد ترامپ مطمئناً اونجا حاضر خواهند بود زمانی که پدرشون بخواد در روی صحنه حاضر بشه و معاون خودش رو انتخاب بکنه. به هر حال باید بگم که این همایش زیر سایه ترور به دونالد ترامپ برگزار میشه، تروری که ناموفق بود. همونطور که تو اشاره کردی در سایه امنیتی بسیار شدید اینجا داره این همایش برگزار میشه. چندین خیابون اطراف این استادیوم رو پلیس بسته. در اینجا نه تنها پلیس وزارت دفاع، پلیس ایالتی، هوملند سکیوریتی و خود پلیس منطقه‌ای حضور داره، بلکه بیشترین تعداد پلیسی که من تا حالا میتونستم تو هر همایشی ببینم رو همینجا در اطراف محل برگزاری میبینم و این به خاطر حضور خود دونالد ترامپ. همچنین مردمی هست که اینجا حضور پیدا میکنن. گفته شده که در این همایش ملی حزب جمهوری‌خواه قرار هست که 50,000 نفر شرکت بکنن، از جمله 2500 دلیگیتی که از ایالت‌های مختلف به اینجا میان. از دیروز شروع شده غیر رسمی این جلسه، ولی خود جلسه 2 ساعت قبل اینجا خود همایش شروع شد. سرود ملی آمریکا به خوانش گرفته شد و همچنین باید بگم که هنوز ادامه داره و حضار حاضر در سالن منتظر ورود دونالد ترامپ هستند که برای اولین بار پس از ترور ناموفق قرار هست که خودش رو نشون بده به مردم، به طرفداراش و اونجا صحبت بکنه. همزمان فرداد قابل توجه است که بیرون از محل برگزاری همایش ملی حزب جمهوری‌خواه گروهی از مردم هم بیرون
یک راهپیمایی برگزار کردن. اون چه که گزارش ها نشون میدن حدود 500 نفر دارن بیرون محل برگزاری این همایش راهپیمایی میکنن و شعار ضد ترامپ سر میدن. باید بگم که خیلی از شبکه‌هایی که اینجا حضور دارن به این میپردازند که چطور این سوء قصد به جان دونالد ترامپ که ناموفق بود در واقع برای ترامپ یک برگ برنده هستش برای انتخابات پیش رو و دونالد ترامپ از این فرصت داره به خوبی استفاده میکنه. یه مارکتینگ بسیار عمده داره صورت میگیره از سوی کمپین انتخاباتی آقای دونالد ترامپ و خود آقای ترامپ هم مطمئناً خیلی مارکتینگ خوبی بلد هست و داره از این فرصت استفاده میکنه و همونطور که تو گفتی تمام متن سخنرانی خودش رو عوض کرده و گفته میخواد در مورد سوء قصد به خودش صحبت بکنه. ممنونم از تو. مریم رحمتی از بیرون محل همایش ملی جمهوری خواهان اینجا در میلواکی ویسکانسین. تصاویر زنده رو هم از صحنه اصلی این کنوانسیون در میلواکی حین صحبت‌های مریم می‌دیدید. آنچه که همین لحظات پیش داشتید می‌دیدید هم در بیرون همین کنوانسیون هست. تظاهرات مخالفان دونالد ترامپ که در بیرون سالن جمع شدن و این هم خود صحنه اصلی کنوانسیون هستش که مایک والتز نماینده ایالت اگر اشتباه نکنم فلوریدا داره صحبت میکنه. تصاویر زنده رو هم دارید میبینید دوباره از تظاهرات بیرون محل در میلواکی ویسکانسین. همچنان در کنوانسیون ملی جمهوری خواهان با شما هستیم از میلواکی ویسکانسین. آرش غفوری تحلیلگر مسائل آمریکا اینجا در استودیوی موقت ما در میلواکی به ما پیوسته. آقای غفوری، همکارم مریم هم اشاره کرد که جی دی ونس به نظر میاد که نامزد احتمالی هست. زمان زیادی نمونده، الان ساعت محلی اینجا 1:30 هست، 4:30، یعنی 3 ساعت دیگه خواهیم فهمید که نامزد پیشنهادی او که من فکر می‌کنم یکی از محتمل ترین افراد جی دی ونس، سناتور 2 ساله. ما انتخابات قبلی توی میان دوره 2 سال پیش برگزار میشد، خیلی در موردش صحبت کردیم، اتفاقا در مورد اوهایو و اینکه شانس آقای جی دی ونس که اون موقع تیم راین رو برده بود که تیم راین ستاره رو به رشد دموکرات ها بود و در نهایت از ایشون شکست میخوره. آقای جی دی ونس کاراکترش کاراکتر آدمیه که قشنگ میخوره با آقای ترامپ. یعنی یک کتابی نوشته بود 2016 در مورد ایالت‌هایی مثل همین اوهایو، مثل کنتاکی که اینا شغل‌هایی که از دست رفته بود به خاطر جهانی سازی و مسائل از این قبیل تو فقر بزرگ شدن و کتاب خیلی معروفی هم میشه تو نیویورک تایمز که از بیشترین فروش رو داشته و خب آقای ترامپ ازش حمایت میکنه. ایشون از آقای ترامپ حمایت کرده بود قبلا، آقای ترامپ هم حمایت میکنه که ایشون سناتور ایالت بشه و شخصیتی که میخوره به آقای ترامپ که بتونه وایس پرزیدنت یعنی معاون رئیس جمهور باشه برای ایشون. اینکه حالا سناتور 2 ساله از همچین ایالت اوهایو که ایالت مهمی هم هست سابقه ای که بخوایم اینجوری داشته باشیم اون بحث دیگه ایه. ولی به هر حال به شخصیت آقای ترامپ به نظر من از بین کاندیدایی که مطرح بود مثلا آقای مارکو روبیو یا آقای برگم، البته به نظر من جی دی ونس شانسش بیشتره. تمام این همایش ملی جمهوری خواهان زیر سایه ترور نافرجام دونالد ترامپ قرار گرفته. حتی شرایط امنیتی اینجا هم بسیار شدید است. 1 ساعتی طول میکشه تا برسیم به اینجا در محل کنفرانس. چقدر فکر میکنی که این فاجعه میتونه به نفع آقای ترامپ تموم بشه؟ ببین یه اتفاقی افتاد. من پلیتیکو رو دیروز میخوندم، یه مقاله خیلی جالبی داشت. میگفت زمانی که آقای ترامپ میاد در 2016 میشه کاندیدای جمهوری خواهان و در 2020 هم اون اتفاقا میفته، ایشون نمادی بود به عنوان اینکه کسی که بین بخش‌های از حزب جمهوری خواه اختلاف ایجاد کرده و ما میدونیم که به طور مشخص استابلیشمنت حزب جمهوری خواه با آقای ترامپ مشکل داشتن، همیشه مشکل داشتن و 2020 توی ایالت‌های مثل آریزونا، مثل جورجیا که به صورت سنتی باید به جمهوری خواهان رأی بدن، به دلیل اینکه اون بخش‌های از جمهوری خواهانی که حالا میان روتر بودن حاضر نشدن با آقای ترامپ رأی بدن بود که باعث برنده شدن آقای بایدن میشه. یعنی بعد 92 96 اولین بار بود که جورجیا و آریزونا هر کدومشون این اتفاق واسهشون افتاد بود. ولی این اتفاق
پولیتیکو گفته بود، میگفت که این اتفاق باعث میشه اون آقای ترامپی که اون زمان نماد اختلاف افکنی بود الان نماد اتحاد بشه. و اون حرفی هم که خودش زده، یعنی میگه من سخنرانیمو عوض دارم میکنم که نماد اتحاد بشم برای حزب و احتمالاً برای کل ایالات متحده. اونم این رو میرسونه. و شما اگر یک جمهوری خواهی بودین که هنوز یه ذره شک داشتین که با آقای ترامپ رای بدین یا نه، حالا به هر دلیل، این اتفاقا باعث میشه که شما حالا این ایمیجی که از آقای ترامپ ساخته شد سر این اتفاق، مرد قوی قدرتمندی که سر همچین اتفاقی هم کوتاه نیامده و خب انصافا اون عکس تاریخی عکسای خوبی بود. حالا اون بحثایی که به قول معروف محافظه‌کاران مذهبی در مورد مسیح و اینا واسش میسازن به جدا، ولی ایمیج مرد قدرتمند آقای ترامپ همیشه سعی میکرد به خودش بده. اینجا بازم یه تصویر خیلی درستی از اون ایمیج برای خودش ساخته و خب این در نهایت به نفع آقای ترامپه و حتما اون بخشای از میگم شاید جمهوری خواهانی که احتمالاً میگفتن ما حاضر نیستیم با آقای ترامپ رای بدیم به هر دلیل، این اتفاق باعث میشه که اونها متحدتر بشن و خب سخنرانی آقای ترامپ در روز آخر و متنی هم که خواهد نوشت خیلی احتمالاً مهم خواهد بود. تا 24 ساعت پیش قبل از این ترور نافرجام آقای ترامپ هر فصلی در واشنگتن دی سی و سراسر آمریکا ناتوانی‌های جو بایدن بود، کولت سنش بود، سوتی‌هایی که در اینجا و آنجا میده. حالا دیگه کسی حرف از اون نمیزنه، ولی یک موضوع دیگری پیش آمده که نمیدونم شاید بدتر باشه برای دموکرات‌ها و اون ترور ترامپ است. با لحاظ سیاسی بله، ولی خب اون که کنار که نمیره که، یعنی یه جوری پذیرفته شده است که انگار پذیرفتن که آقای بایدن همینی که هست که داریم میبینیم و خب اصلا شکست رو هم پذیرفتن. ببین من فکر میکنم شانسشون خیلی پایینه دموکرات‌ها. البته خب میدونین که ما تاریخ انتخابات در ایالات متحده رو بخونیم، یعنی 2016 هیچ کس فکر نمی‌کرد در همین روزها، حتی در روزهای آخر که خانم کلینتون رئیس جمهور نشه و آقای ترامپ بیاد رئیس جمهور بشه، حتی خود آقای ترامپ. یعنی شما تاریخ انتخابات در ایالات متحده رو بخونین نمیتونین هیچ وقت یعنی شرط بندی نهایی 100% بکنین. ولی خب ما اگه نقشه الکترال رو توی ایالات متحده ببینیم، من قبلا با شما هم صحبت کردم در این مورد، ما اگه به نقشه نگاه کنیم شانسی آقای بایدن شانسش بسیار بسیار پایین خواهد بود. برای اینکه اگه مثلا فرض کنیم برگردیم به انتخابات سال 2020 بگیم که با اون ایالتایی که آقای ترامپ داره و ایالتایی که آقای بایدن داره، میتونیم بگیم آقای ترامپ تقریبا 219 تا رای الکترال داره تضمینی. البته خب فلوریدا، تگزاس اینا هم واسه آقای ترامپ هست. ایشون اونایی که ایالتایی که شک و شبهه هستن راجع بهشون، حالا ایالتای به قول معروف سوینگ یا پاندولی، یه جورجیا رو داریم و یه دونه نورث کارولاینا رو که در هر دوتاشون آقای ترامپ شانس برنده شدن بیشتر داره. هر دوتاشون 16 تا رای الکترال دارن، مجموعشون 32 با 219 میشه 251. میریم ایالت آریزونا که بازم آقای بایدن برده بود، توی ایالت آریزونا 11 تا رای الکترال داره، بازم آقای ترامپ توی نظرسنجی الان بالاتره، میشه 262 تا. میمونه 4 تا ایالت، نوادا، همین ایالتی که ما هستیم، ویسکانسین، در نوادا 6 تا رای الکترال، ویسکانسین که ما هستیم 10 تا رای الکترال. میریم ایالت بغلی میشیگان و بغلش پنسیلوانیا 15 و 19 تا رای الکترال. نوادا رو بذاریم کنار، هر کدوم از این سه تا یعنی ویسکانسین، پنسیلوانیا یا میشیگان، میگم هر کدوم، نه که هر سه تاشون یا دو تاشون، هر کدوم رو ببره از 270 تا رو رد میکنه. حالا اینم بذاریم کنار ایالت بغلی ما مینسوتا ایالتی که اصولاً به دموکرات‌ها رای میده توی انتخابات گذشته، حتی ریگان هم که همه جا رو برده بود اینجا شکست میخوره در انتخابات سال 1984 و 8 البته دلیلش دیگه هم داشت به خاطر معاون رئیس جمهور در اون زمان. اما مینسوتا که تو انتخابات 2016 خانم هیلاری کلینتون فکر کنم با خود اختلاف 3% رای برده بود، انتخابات گذشته هم اختلافشون 4-5% بود، الان اونم سیف یعنی حتما آبی نیست واسه جمهوری خواه برای دموکرات‌ها. یعنی همینجوری نگاه بکنیم شانس دموکرات‌ها الان به نسبت جمهوری خواهان به مراتب پایین‌تر هست، ولی بازم 2 ماه دیگه مونده، 1000 تا اتفاق ممکنه بیفته، باید ببینیم. اگه بخوام شرط ببندم الان جمهوری خواهان آقای ترامپ رئیس جمهور. ممنونم از آرش غفاری، تحلیلگر مسائل آمریکا، اینجا در استودیو موقت ما در میلواکی ویسکانسین، محل کنوانسیون ملی جمهوری خواهان. تصاویر دلیگیت‌های نمایندگان ایالت‌های مختلف رو هم می‌دیدید. همین لحظاتی پیش نماینده لوئیزیانا داشت صحبت می‌کرد. ساعتی پیش از شروع کنوانسیون هم رئیس جمهوری آمریکا بر اتحاد آمریکایی‌ها به رغم تفاوت‌های سیاسی تاکید کرد. جو بایدن گفته در آمریکا اختلافات با صندوق رای حل میشه، نه با گلوله.
فراموش نکنیم هرچند ممکن است با هم اختلاف نظر داشته باشیم، اما دشمن هم نیستیم. ما همسایه‌ایم، دوستیم، همکاریم، شهروندیم و مهمتر از همه امریکایی هستیم. باید در کنار هم بایستیم. اتفاق دیروز در گردهمایی پنسیلوانیا همه ما را فرا می‌خواند که یک قدم به عقب برگردیم، ببینیم کجا هستیم و چگونه از اینجا به بعد حرکت کنیم. خوشبختانه جراحت رئیس جمهور سابق خیلی حیاتی نیست. دیشب با او صحبت کردم. خوشحالم که حالش خوب است و من و جیل برای او و خانواده‌اش دعا می‌کنیم. سمیرا قرایی از مقابل کاخ سفید همراه ما. سمیرا، اگر اشتباه نکنم در این 24 ساعت گذشته این سومین بار هستش که رئیس جمهوری آمریکا داره واکنش نشون میده به سوء قصد نافرجام به دونالد ترامپ. تبلیغات انتخاباتیش رو هم دموکرات‌ها متوقف کردن. از این بدتر فکر نمی‌کنم میتونست شرایط بشه برای آقای بایدن. همینطوره. این سومین واکنشی است که آقای بایدن داره نشون میده. روز جمعه رو آقای بایدن رفته بود به میشیگان، اونجا یک سخنرانی بسیار قرایی انجام داده بود. رسانه‌ها داشتن راجع به این صحبت می‌کردن که آقای بایدن دوباره رو فرم برگشته و همون کاندیدایی هست که جامعه ایالات متحده میخواد ببینه. اما و قرار شد که یک شنبه به دلور بره خانه ساحلیش و اونجا استراحت بکنه و هیچ گونه برنامه عمومی برای او تدارک دیده نشده بود. زمانی که تیراندازی رخ داد آقای بایدن در کلیسا بود. به فاصله 1-2 ساعت بعد از اون یک بیانیه‌ای رو منتشر کرد، باهاش صحبت کردن و بعد در صفحه‌های تلویزیون ظاهر شد، یک بیانیه شفاهی رو داد و یک شنبه صبح هم به کاخ سفید برگشت، برنامه خودش رو اونجا متوقف کرد و عصر یک شنبه هم یک سخنرانی تلویزیونی در پرایم تایم انجام داد و در اونجا به این نکته اشاره کرد که این گونه خشونت سیاسی هیچ جایی در ایالات متحده نداره. این راهی نیست که آمریکایی‌ها بخوان در پیش بگیرند و از همه خواست که اون درجه حرارت سیاسی رو بیارن پایین. این صحبت‌ها داره در حالی انجام میشه که از اون طرف هم آقای ترامپ خواستار اتحاد شده. اما مسئله اینه که در 7 سال و نیم گذشته در ایالات متحده یک فضای دو قطبی بسیار شدیدی رو ما شاهدش بودیم. دو طرف هم کارزار انتخاباتی دموکرات‌ها هم جمهوری خواهان 1 میلیارد دلار دارن هزینه میکنند که هم رو نابود بکنند و این انتخابات رو مرگ و زندگی دارن جلوه میدن برای آمریکایی‌ها. این فضایی بوده که اینجا وجود داشته. آقای ترامپ چند ماه قبل اگر نگاه بکنیم خطاب به مردم داره میگه که اینها دارن میان دنبال شما، به مردم آمریکا میگه و میگه من سر راه این هستم که اینها بخوان به شما دست پیدا کنن. 1 هفته قبل از تیراندازی و سوء قصد به جان آقای ترامپ یکی از حامیان مالی بزرگ دموکرات‌ها آقای هافمن راجع به این صحبت میکنه در یک جلسه که ویدیوش هم موجوده که آقای ترامپ رو باید بدل به یک شهید بکنن. در چنین فضایی است که البته اون هم انتقادات بسیار زیادی رو داشته، تئوری‌های توطئه بسیار زیادی هم پیرو اون شکل گرفته. در چنین فضایی آقای بایدن میاد، نه فقط آقای بایدن، مایک جانسون رو هم اگر نگاه بکنیم رئیس مجلس نمایندگان، همه دارن راجع به این صحبت میکنن که راهی که داریم میریم شاید زیادی هست. این سیاستی که منبعث از خشم و نفرت بود الان شده سیاست منبعث از سوگ و ماتم و هیچ کدوم اینها نمیتونه که مسیر روشنی رو به جلوی مردم ایالات متحده قرار بده. آقای بایدن، خانم هریس صبح روز دوشنبه اینجا در کاخ سفید یک جلسه بریفینگ داشتن. درش رئیس FBI بوده، دادستان عمومی بوده، وزیر امنیت میهن بوده و رئیس سرویس مخفی یا حالا پلیس مخفی هم حضور داشته. بریف شدن که چه اتفاقی افتاده در اون ساختمون، چطور این پلیس های مخفی نتونستن متوجه بشن که ضاربی روی اون پشت بام، روی اون ساختمون قرار داره. صبح دوشنبه با CNN آقای الهاندرو مایورکاس وزیر امنیت میهن یک گفتگوی انجام داد و گفت یک فیلیر بوده، یک کمکاری بوده و وعده دادند. آقای بایدن هم خواستار این شده که یک بازنگری مستقل و بی‌طرفی انجام بشه، ببینند که پلیس مخفی کجا کمکاری کرده، کجا دادستان، کجا FBI، کدوم این نهادها کجا میتونستند کمک بیشتری انجام بدن برای محافظت از آقای ترامپ. از طرفی میدونیم جمهوری خواهان اومدند این نریشن، این روایت رو دارن خیلی بهش دامن میزنند که دموکرات‌ها چون آقای ترامپ یک متهمی، یک مجرمیه که اتهامش در دادگاه ثابت شده، دنبال این بودند که سرویسی که خدماتی که او دریافت میکرده
کرده برای محافظت از خودش اون کمتر بشه. کسایی که یک متهم‌هایی هستن که جرمشون اثبات شده نمیتونن از اون خدمات استفاده کنن. اینها نریشنیه که اونها دارن پوش میکنن. از طرف دیگر اگر نگاه بکنیم بیلیونرها، میلیاردرهایی مثل آقای ایلان ماسک در شبکه‌های اجتماعی، اونها هم روایتی رو به دست گرفتن که داره دامن میزنه به بحث تیراندازی و اینکه چقدر حزب دموکرات پشت سر این داستان بوده. ممنونم از تو سمیرا قرایی از مقابل کاخ سفید در واشنگتن دی سی. با ما حین صحبت‌های سمیرا تصاویر زنده رو هم دارید می‌بینید. در حال حاضر جف کافمن نماینده ایالتی پیشین ایالت آیوا داره صحبت می‌کنه. کمی پیش از او هم دیدید مایک جانسون رئیس مجلس نمایندگان آمریکا از حزب جمهوری‌خواه داشت صحبت می‌کرد. فضای کنوانسیون ملی جمهوری‌خواهان اینجا در میلواکی و ویسکانسین به شدت تحت تاثیر سوء قصد نافرجام دیروز به دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا قرار گرفته و اگر 1215 نفر از نمایندگان ایالت‌های مختلف حزب جمهوری‌خواه اینجا در ویسکانسین به او رأی بدند که تقریبا بدون شک می‌دونیم رأی خواهند داد، دونالد جی ترامپ رسما نامزد جمهوری‌خواهان برای انتخابات ریاست جمهوری نوامبر 2024 ایالات متحده آمریکا خواهد شد و گمان میره که همین پنجشنبه هم اینجا در میلواکی ویسکانسین این نمایندگی رو بپذیره. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید. دوباره مایک جانسون نماینده رئیس مجلس نمایندگان آمریکا داره صحبت می‌کنه. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید از کنوانسیون ملی جمهوری‌خواهان در میلواکی. در نزدیکی جایی که ما هستیم هم طرفداران آقای ترامپ گرد هم اومدن تا برای او دعا کنن و بر حمایت بیشتر از او تاکید کنن. در حالی که دعا می‌کنیم می‌خواهم از خداوند برای محافظت از رئیس جمهور ترامپ، نجات جان او و اینکه کنار خانواده‌اش است سپاسگزاری کنم. بیایید دعا کنیم. همونطور که دیدیم کار خدا هنوز با ترامپ تموم نشده و همچنان اونو به خدمت میگیره و برنامه‌های بزرگی برای اون داره، چرا که اون چه اتفاق افتاد کاملاً یه معجزه. مهرزاد بروجردی رئیس دانشکده علوم انسانی، علوم و آموزش در دانشگاه علم و فناوری میزوری از همین ایالت با ما. آقای بروجردی، من دیگه نمیتونم تصور بکنم چه شرایطی از این مهیات رو بهتر میتونست برای دونالد ترامپ باشه. کهولت سن آقای بایدن که حرف تمام محافل سیاسی آمریکا بوده در چند ماه گذشته، توفیقی که او بعد از مناظره داشت به کنار توفیق آقای بایدن ترامپ رو عرض میکنم، و بعد هم این ترور نافرجام و اون عکس تاریخی که از او منتشر شد، فکر میکنم همه شرایط برای پیروزی او مهیاست. الان اینطور نیست؟ به نظر میاد که خب وقایع داره به شکلی میره که شانس ایشون داره هرچی بیشتر میشه. به غیر از عواملی که شما برشمردین، امروز ما شاهد این بودیم که دادگاهی هم یکی از مواردی که بر ضد آقای ترامپ بود برای نگهداری اسناد محرمانه رو هم بیرون انداخت و بنابراین اون مشکل حقوقی ایشون از این بابت هم کمتر شد. با در نظر گرفتن این مسائل میشه واقعا گفت این کنوانسیونی که شما درش الان ازش گزارش میکنین واقعا بر تاجگذاری آقای ترامپ خواهد شد و مهر خودش رو و هرچی بیشتر بر حزب جمهوری‌خواه خواهد زد، نه فقط در این مرحله بلکه برای سالهای آینده‌ای هم که در پیش داریم. چه چیزی فکر میکنید که اینقدر باعث محبوبیت آقای ترامپ شده در ماه‌های اخیر، علیرغم تمام حواشی که پشت سر او بود، علیرغم تمام پرونده‌های قضایی که داشت، که اتفاقاً یکی دیگر از اونها پرونده مربوط به اسناد محرمانش امروز توسط یک قاضی فدرال رد شد. چه چیزی به نظرتون باعث شده؟ آیا این کمکاری‌ها و ناتوانی جو بایدن بوده یا ترامپی جدید دیدیم در این چند ماه گذشته؟ ببینید، فکر می‌کنم دو تا مسئله است. یکی اولا برمیگرده خب ضعف‌هایی که بدون شک در کاندیدایی مانند آقای بایدن مشهود هست، اون کهولت سن و اشتباهاتی که میکنه یه مسئله است. دوم شخصیت خود آقای ترامپ هست. عرض کنم که نوع رفتار غیر متعارفی که نسبت به دیگر کاندیداهای ریاست جمهوری داشته و اینکه روی 3 تا مسئله کلیدی به نظر من انگشت گذاشته که این 3 تا مسئله براش خیلی رأی‌های زیادی رو به ارمغان آورده. یکی مسئله مهاجرت هست، یکی مسئله اقتصاد هست و یکی هم مسئله سقط جنین که می‌بینیم که افرادی به دلایل مختلف از قشرهای مذهبی، عرض کنم در کسایی که سرمایه‌دار هستند، بخشی کسانی که
به خصوص در ایالت‌های جنوبی امریکا زندگی میکنن و مخالفت با اون اجندای عرض کنم فمینیستی یا سخت جنین دارن، همه با ایشون همراه شدن و بهشون رأی دادن. در این کنوانسیون هم که ما الان در پیش داریم، به نظر من ما شاهد این خواهیم بود که یک سری از سخنرانی‌های خیلی آتشینی خواهند کرد. برای مثال احتمالا خانم مارجوری تیلور گرین یا تاکر کارلسون، این مجری سابق فاکس نیوز، از کسایی هستن که سخنرانی‌های خیلی شاید آتشینی انجام بدن. در رابطه با خود آقای ترامپ برای من واقعا جای سوال هست. درسته که ایشون گفته که پیغامی بر مبنای وحدت خواهد داد، ولی ببینین واقعیتش این است که آقای ترامپ حدود 80 سال سن داره و یک سری موازد رو پیش گرفته که برای سالهای سال هست این موازد رو تغییر نداده. اینکه آیا یک تیراندازی نافرجام سبب میشه که ایشون تغییر رویه جدی بده، برای من خوشنود خواهد بود، ولی فکر میکنم که یکم هم تعجب آور خواهد بود اگر ما با یک چنین مسئله در این چند روز آینده روبرو باشیم. و نکته آخرم این هست که واقعا انتخاب معاون رئیس جمهور فکر میکنم نکته دوم کلیدی این کنوانسیون خواهد بود که چه کسی رو تعیین خواهد کرد. اگر من به لیست کاندیداهایی که تا به حال مطرح هستند نگاه بکنم، فکر میکنم که شانس سناتور اوهایو آقای جی دی ونس که یک فردی هست که 39 سالشه، از دانشگاه ییل مدرک حقوق گرفته، در ارتش امریکا بوده، یک مارین بوده، در جنگ عراق خدمت کرده و همچنین یک کتاب خیلی محبوبی رو نوشته و از سال پیش سناتور اوهایو هم شده. شاید بیش از افراد دیگری باشه که اسمشون رو شنیدیم، مثل مارکو روبیو سناتور فلوریدا یا فرماندار داکوتای شمالی آقای داک برگ، که هر دو این دو نفری که گفتن که جزء نامزدها نیستند. ممنونم از شما مرزاد بروجردی، رئیس دانشکده علوم انسانی، علوم و آموزش در دانشگاه علم و فناوری میزوری از همین ایالت با ما. همچنان بیننده پوشش ویژه ما هستید از میلواکی و ویسکانسین، محل همایش سالانه جمهوری خواهان. تصاویر زنده‌ای داریم از بیرون محل این همایش. همونطور که می‌بینید تعدادی از تظاهر کنندگان هم در بیرون این سالن اصلی در حال تظاهرات هستند. بعضی از اونها چفیه‌های فلسطینی هم بر سر داشتند. در اطراف محل برگزاری همایش تدابیر امنیتی بسیار شدید هست. همیشه تدابیر امنیتی در کنفرانس‌های جمهوری خواهان و دموکرات‌ها طبیعتاً بالا هست، اما جای تعجب نداره که بعد از سوء قصد نافرجام 24 ساعت گذشته به دونالد ترامپ، فضای امنیتی اینجا هم شدت بیشتری پیدا کرده. تصاویر زنده رو می‌بینید از بیرون محل اجلاس و تظاهرات مخالفان آقای ترامپ. همزمان با کنوانسیون جمهوری خواهان، ده‌ها معترض به سیاست‌های ترامپ برای راهپیمایی در میلواکی آماده میشن. یکی از سازمان دهندگان این راهپیمایی میگه تیراندازی به ترامپ چیزی رو در برگزاری این راهپیمایی تغییر نمیده. اون میگه ترامپ نفرت زیادی تولید میکنه و تشویق کننده رفتارهای خشونت‌آمیزه. خب واقعا چیزی برای ما تغییر نکرده. ترامپ نفرت زیادی به وجود میاره، اما ما راهپیمایی صلح‌آمیزمون رو انجام میدیم. تیراندازی هیچ ربطی به ما نداره. وقتی این اتفاق میفته ما فقط به کارهایی که ترامپ در طول ریاست جمهوریش تشویق به انجامشون کرد فکر میکنیم. برای مثال درباره حقوق مهاجران، آمار مرگ و میر در مرز، بچه‌ها در اردوگاه‌های پناهندگی. این همه زندگی نیاز نبود از بین بره. این چیزیه که ما فعلا بهشون فکر میکنیم. سیاستش درباره اسرائیل که تنش‌هایی رو برانگیخت که قطعاً باعث مرگ و میر شد. اگه به هر اون چه مربوط به راست افراطی یا رفتار خشونت‌آمیز نگاه کنین، می‌بینین که ترامپ اون رفتارها رو تشویق کرده. در حالی که بعد از تیراندازی به ترامپ، مجلس نمایندگان آمریکا مدیر سرویس مخفی کشور رو احضار کرده. کارشناسان امنیتی انتقادات زیادی رو علیه عملکرد سرویس مخفی آمریکا مطرح کردند. ناامن بودن اطراف محل سخنرانی، نادیده گرفته شدن هشدارهای شاهدان و ضعف در همکاری با پلیس از جمله این انتقادات است.
همکارم آرش علایی اینجا در استودیوی موقت ما در ویسکانسین به ما پیوسته. آرش، تو تمام امروز از صبح دیدم نقاط مختلف این کنوانسیون رو داری میری، با همه داری صحبت میکنی. یه تصویر کلی به ما بده که الان حرف اصلی اینجا در کنوانسیون سالانه جمهوری خواهان چیه؟ الان خیلی احساسی هستن مردمی که اینجا میان. اون کسایی که من دارم صحبت میکنم واقعا منتظرن که انگار که میخوان قهرمانشون رو ببینن. آقای بایرن دانلز نماینده فلوریدا داشتم باش صحبت می‌کردم، با خبرنگارای دیگه داشت حرف می‌زد. گفت وقتی آقای ترامپ بیاد روی استیج شبیه مسابقات WWF خواهد بود، شبیه مسابقات کشتی کج، انگار هالک هوگن میخواد وارد سالن بشود و همچین توقعی رو دارن از آقای ترامپ. الان اون ایده مرد قدرتمند که شما میگید بعد از این ترور نافرجام بسیار قوی‌تر شده است. فردی که گلوله میخوره، از خیلی نزدیک، فاصله خیلی نزدیک، ثانیه آخر سرش رو میچرخونه. الان اگر شما برید تو اینترنت ببینید عکسایی که گذاشتن در مورد که اگر ایشون فقط سرش رو یه خورده کمتر چرخونده بود چه اتفاقی میافتاد و چه جوری گلوله وارد میشد و مغز ایشون رو متلاشی میکرد. خب این بخشیه که ما ممکنه بهش بگیم شانس، ولی بخش عمده‌ای از حزب جمهوری خواه که مذهبی هستند اینو به عنوان یک اتفاق از طرف خدا خواهند دید و این هیچ جوری دموکرات‌ها براش هیچ راستانی ندارن که بخوام باش مقابله کنن. نمیتونن بگن خیلی ناراحتیم که این اتفاق افتاده است، حتی اگه تو قلبشون اینجوری فکر بکنن. نمیتونن راجع به این مسئله که ایشون شانس بوده است یا این دست خدا بوده است، نمیتونن راجع به اون هم صحبت کنن. در طول 2 هفته اخیر ما دیدیم تمام نقشه‌هایی که دموکرات‌ها داشتن برای که ایشون رو به زیر بکشن یکی پس از دیگری نقشه برآب شد و در حالی که همه منتظر بودن که ایشون 4 تا دادگاه داشت، میگفتن 90 خورده فقره قرار است ایشون تبهکار، همین الان هم بهش میگفتن تبهکار. نه تنها قضات دیوان عالی برگردوندن رأی دادگاه رو، دادگاه ایشون یکی پس از دیگری داره از هم میپاشد. دادگاهی که دموکرات ها به شدت روش سرمایه گذاری کرده بودن و قرار بود این ماهی باشد که اسم آقای ترامپ شود ترامپ تبهکار و الان میبینیم کل داستان تغییر کرده است. نراتیو الان بر علیه دموکرات هاست. آقای بایدن یک مناظره انجام داد که نصف بیشترش به نظر نمیاد زمان انگلیسی بود اصلا و الان دموکرات ها روی پاشنه قرار گرفتن. این روحیه آقای ترامپ رو نشان میدهد. این روحیه به ایشون کمک کرد که حتی در موقعی که همه تقریبا قطع امید کرده بودن ایشون محکم ادامه بدهد و راجع به این روحیه هم آقای کوین مکارتی رئیس اسبق مجلس نمایندگان آمریکا یک صحبتی کرده بود راجع به روحیه ترامپ. گوش کنیم با هم برمیگردیم. با پرزیدنت ترامپ صحبت کردم. روحیه بالایی داشت. ماجرای باور نکردنی در مورد شنیدن صدای گلوله که به سمتش می اومد و اصابتش به گوشش رو برامون تعریف کرد. اون خیلی خوشبین و با روحیه است و از اومدن به میلواکی هم هیجان زده است. درست قبل از ما قرار بود سوار هواپیما بشه. فکر می‌کنم هفته هیجان انگیزی رو داریم. صافاً هم از این بهتر دیگه برای آقای ترامپ نمیشد بشه. درست دم اجلاس سالانه جمهوری خواهان درسته که خطر خیلی بزرگ بود، ولی بالاخره از بیخ گوشش گذشت و بعد اون عکس قهرمانانه از او واقعا حتی بیل مار که آدم لیبرالیه گفت نمیدونم دیدین ویدیوشو یا نه، میگه این فلان شده خیلی خوششانسه واقعا. ولی خب واقعا آقای ترامپ از اول ما میدونستیم خوششانس هست، ولی دیگه از حد خوششانسی که یک خوششانسی بشری باشه داره میگذره. لول ایشون همونجوری که تو گفتی اگر این سناریو رو خودش می‌خواست بنویسه به این خوبی نمیتونست بنویسه. این برای بسیاری از جمهوری خواهان بیش از شانس است، دست خداست که پشت سر ایشون است و باعث می‌شود که اینجوری پشت سر هم افراد دیگه یا حزب دموکرات یا افرادی که با ایشون مخالفن یکی یکی شکست بخورن بدون اینکه ایشون واقعا طرح و برنامه مدونی هم برای این کار داشته باشه. یعنی غیر از شاید بگیم پر رو بودن در این زمینه، قد بودن، آقای ترامپ هیچ سیاست خاص دیگری نداشت، چه در مورد دادگاه‌ها بخواد با این دادگاه‌ها مقابله بکند، چه در مقابل اینکه بخواد حالا تو این کمپین‌های مختلفی که می‌رود با این کلمه تبهکار مقابله کند. با هیچ کدوم از اینا سیاست خاصی نداشت، فقط با پررویی وایساد جلوشون و الان تمام اون نقشه برآب شده است. همونجوری که گفتم حزب دموکرات الان سعی می‌کند فعلا خاموش باشد، زیاد راجع به این داستان صحبت کند. هفته ترامپ هست. الان ایشون در صدر اخبار هست، نه فقط بحث این ترور نافرجام، این که قراره چه کسی به عنوان معاون اول رئیس جمهوری معرفی بشه. رویترز الان گزارش داده که آقای داگ برگن و مارکو روبیو رو بهشون زنگ زدن و گفتن شما معاون اول نخواهید بود، که یک مقدار برای من جای تعجب دارد، چون دموکرات‌ها بیشتر از مارکو روبیو میترسیدن.
به عنوان معاون اول رئیس جمهوری. خودش از خانواده اسپانیش میاد، ایالت فلوریدا رو داره، اسپانیایی خیلی خوب صحبت میکنه. اون چیزایی داره که آقای ترامپ نداره. مارکو روبیو و الان دیگه آقای ترامپ منم بذاره فکر کنم مشکلی نداشته باشه. و الان باید دید اگر قرار باشد در این زمینه این کار رو انجام بدهد، الان آقای ترامپ به کدوم یکی از این کاندیداهایی که ماندن؟ جی دی ونس رو گفت، آرش غفوری. خب جی دی ونس یک سناتوری است که اون اولی که اومده بود با آقای ترامپ فحش و بدیهی‌آمیز میگفت، اصلا میگفت ایشون دروغگوه، ایشون یک آدم متقلبه. معمولا آقای ترامپ به اینجور افرادی که قبلا با ایشون خیلی خوب نبودن نظر خوشی نخواهد داشت. شاید خانم الیس استفانیک هنوز وقتش باز باشد برای این داستان. یک زنی است که به شدت خب جوان هست، جزو چهره‌های جوان حزب است، الان نفر سوم کمیته مرکزی حزب است و تمام اون مشخصاتی که آقای ترامپ می‌خواهد رو خانم الیس استفانیک دارد، از جمله وفاداری بیچون و چرا. اما با این حال من روی فلور خواهم بود در کنوانسیون. حدوداً 3 ساعت دیگه قرار است آقای ترامپ اعلام بکند معاونت رو، ببینیم چه کسی رو اعلام می‌کند. ممنونم از آرش علایی همکارم اینجا در میلواکی و ویسکانسین. همونطور که آرش هم اشاره کرد، پوشش ویژه ما هم از کنوانسیون سالانه جمهوری خواهان در ساعت‌های پیش رو ادامه خواهد داشت. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، میدونیم که کنفرانس یا همایش سالانه جمهوری خواهان همیشه مهم بوده و هست، اما واقعا از این مهمتر نمیتونست بشه بعد از فاجعه‌ای که از بیخ گوش آقای ترامپ گذشت. کاملا همینطور هست. در واقع در طی 5 دوره‌ای که من رقابت‌های انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده رو آقای پوشش میدم یا همش صحبت میکنم، دنبال میکنم، ما در هیچ دوره‌ای، هم در این 5 دوره و وقتی شما مطالعه میکنین دوره‌های گذشته رو، قبل از اون رو، در هیچ دوره‌ای هیچ کاندیدایی به کنوانسیون حزبی خودش نیامده با این همه خیال راحت. یعنی خیالش راحت باشه از جهات مختلف، انقدر خیالش راحت باشه که حتی نیاز نداشته باشه که اون معاونی که انتخاب میکنه در واقع بگه که مثلا من یه ایالت انتخاب کنم که بتونم مثلا یه ایالتی که چالش برانگیز هست رأی بیشتری بگیرم، یا مثلا از کسی تو فلوریدا بیارم که مثلا لاتینا اونجا هستن، کوبایی‌ها اونجا هستن، یا از ایالت‌های مثلا وسط آمریکا بیارم که کارگرها اونجا هستن. یعنی آقای ترامپ اساسا نیازی نداره به این که بخواد که کسی رو بیاره که کمک کنه بهش در جریان انتخابات، ولی کسی رو خواهد آورد که بتونه در اداره حکومت بهش کمک بکنه. برای همین هستش که مثلا آقای جی دی ونس رو شانس خیلی خوب میدونن به خاطر توانایی شخصی خودشون در این زمینه. بنابراین ما با یک پدیده بسیار متفاوت مواجه هستیم با دوره‌های قبل و قطعا آقای ترامپ اگر سال 2016 تلاش میکرد که جمهوری خواهان رو به سمت خودش بیاره و اونها رو راضی بکنه، الان در 3مین باری که کاندیدا میشه جوری هستش که این جمهوری خواهان هستن که در واقع همه اومدن تو کمپ آقای ترامپ، تو چادر آقای ترامپ و ایشون قدرتشون اساسا قابل مقایسه با سال 2016 نیست. ولی این نکته خدمت شما عرض بکنم، شما هم سال‌های گذشته مسئله دنبال کردین، این هفته جمهوری خواهان هستش و قطعا همیشه در طی دهه‌های گذشته هر وقتش که همایش ملی حزبی وجود داره، یه چند درصد در حال اون نامزد حزب اون درصد محبوبیتش در نظرسنجی ها بالا میره، ولی این مقطعی هست، بعد به این مثلا توجه. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ما. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید برای پوشش زنده کنوانسیون ملی جمهوری خواهان اینجا در میلواکی ویسکانسین. اینجا با من شاهین سمیع، کارشناس امنیت ملی هم همراه شده. آقای سمیع، خیلی ممنونم که تشریف آوردین اینجا در ویسکانسین. من موقعی که داشتیم می‌اومدیم اول میلواکی چند ماه پیش خب برنامه‌اش رو چیده بودیم، مطمئن نبودم که واقعا چقدر الزاما واسه بیننده ایرانی فارسی زبان ممکنه این کنوانسیون اهمیت پیدا کنه. اما بعد از این ترور نافرجام آقای ترامپ، نه فقط برای آمریکایی، برای همه جهانیان الان تمام چشم و توجهشون روی آمریکاست و آقای ترامپ. درود به شما مردم عزیز ایران. کاملا این گونه است، برای اینکه ببینید مردم در حال حاضر به ویژه ایرانی‌ها بر این باور هستند که کدوم یک
از این کاندیداها میتونن از سیاست بین المللی تبعیت بکنن که به نفع مردم ایران باشه در عدم موافقت با جمهوری اسلامی و ایستادگی در مقابل جمهوری اسلامی، حالا برای مسئله به اصطلاح برجام باشه یا مسئله گفتگوهای هسته‌ای باشه یا هر چیز دیگری باشه. ولی الان آقای ترامپ در حال حاضر حداقل به خاطر این چند پوان مثبتی که در چند روز گذشته به دست آورده تونسته این رو متوجه باشه که میتونه یک سری اقداماتی رو حتی بدون داشتن تاییدیه 100% حزب هم انجام بده. به فرض همین که الان اعلام شده که به 2 نفر از کاندیداهای احتمالی مقام معاونت ریاست جمهوری اعلام کرده که اونها رو نمیخواد، نشان دهنده این هست که یک حالت قهرمانانه و یک حالت مثبت‌گرایی بیشتری داره، با توجه به اینکه دیروزم اعلام کرد که من متن سخنرانی روز 5 شنبه خودم رو دارم بازنگری میکنم که از اتحاد ملی بیشتر صحبت بکنم. آخرین باری که ما از ترامپ در مورد اتحاد ملی شنیده بودیم فکر نمی‌کنم هیچ کدوم از ما به خاطر داشته باشیم. پس اینا همه نشانگر این هست که ترامپ در یک موقعیت قرار گرفته که میدونه موقعیت خوبی است ولی نمیخوادم از دستش بده، میخواد هر چه سریعتر بتونه به نتیجه برسونه. آقای سمیع، همین الان خبر فوری داریم. همین لحظاتی پیش دونالد جی ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا در شبکه اجتماعی خودش تروت سوشال گفته که جی دی ونس سناتور ایالت اوهایو رو به عنوان معاونش انتخاب میکنه. حدس خیلی ها درست حساب در اومد. کاملا دوست خوبم آرش غفوری قبلا گفت و جی دی ونس یک فرد 39 ساله که فقط 2 سال الان سناتور از ایالت اوهایو هست. حتی کسی است که آقای ترامپ رو صحبت‌های آقای ترامپ رو قابل سرزنش و تقبیح آمیز اعلام کرده بود، اما نشانگر این هست که برای آقای ترامپ یک چیز مهمه، اون وفاداری است. آقای جی دی ونس چیزی که به نفعش کار میکرد رفاقت صمیمی و چندین و چند ساله با پسر ارشد آقای ترامپ بود که حتی هم او باعث شد که میان پدر و آقای جی دی ونس رابطه بهتری برقرار بشه و جی دی ونس منتها یک مقداری هم به دموکرات ها اون علاقمندی حمله رو بیشتر خواهد کرد. چرا؟ چون ایشون یکی از کسانی است که از تأثیرات مسائل اقلیمی اونها رو انکار میکنه و مهمتر از همه اونها در زمینه کمک به اوکراین یکی از مخالفین کمک به اوکراین هست و میگه اوکراینی ها برای اینکه بتونن به تفاهم برسن با روسیه باید یه مقداری زمین به اونها ببخشن. پس میبینیم که یک فرد قابل توجهی است ولی با 2 سال سابقه سیاسی به این مقام رسیدن کار کمی نیست. فرصت کمی داریم. کشور به شدت دوپاره است. در چند سال گذشته بوده سر موارد مختلف از سیاست خارجی مثل جنگ اوکراین و غزه بگیرید تا مسائل داخلی مثل سقط جنین و امنیت مرز. چقدر فکر میکنید که آقای ترامپ حالا میتونه از این فرصت استفاده کنه و اونطور که خودش گفته کشور رو متحد کنه؟ این یک فرصت طلایی است. این یک فرصتی است که من فکر میکنم اگر روز 5 شنبه ایشون در صحبت خودش همه اینها رو جمع نکنه، همونجوری که آقای بایدن کوشش کرد شب گذشته بیاد و یک صحبت ملی و فراجناحی بکنه، اما ترامپ الان در حقیقت به اصطلاح میگن روی یک روندی قرار گرفته که همه چیز داره براش مثبت پیش میره. اگر نتونه از این فرصت استفاده بکنه، چون 2-3 هفته دیگه 1 ماه دیگه کنوانسیون دموکرات ها خواهد بود و بعد برای کل مدت اون 1 هفته تمام توجه ها رو از دست میده. اگر بتونه با این سخنرانی مردم رو به طرف خودش جذب بکنه و نظرخواهی ها در 1-2 هفته آینده بیشتر به سمت جمهوری خواه باشه، من فکر نمی کنم چیزی دیگری بتونه جلودار جمهوری خواه باشه. ممنونم از شما. شایان سمیع، کارشناس امنیت ملی اینجا در میلواکی ویسکانسین در همایش سالانه جمهوری خواهان. آرام آرام میرسیم به پایان این بخش از پوشش ویژه برنامه 24. همونطور که همین لحظات پیش گفتم، آقای ونس سناتور ایالت اوهایو به عنوان معاون ریاست جمهوری آقای ترامپ همین لحظات پیش
پیش در شبکه اجتماعی تروت سوشال او معرفی شد. انتظار میره آقای ترامپ در سخنرانیش اینجا در میلواکی ویسکانسین هم به اسم او اشاره طبیعتاً بکنه. به شدت این کنوانسیون سالانه تحت تاثیر حمله نافرجام 2 روز پیش به دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا قرار گرفته. پوشش ویژه ما در روزهای پیش رو هم ادامه خواهد داشت و همینطور ساعت 4 صبح به وقت تهران دوباره از میلواکی ویسکانسین با شما خواهیم بود. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو با تصاویر زنده از همین کنوانسیون به پایان میبریم. Of the delegation and rules and procedures of this convention, Utah, 40 votes, President Trump. Maryland, 37 delegates. Madam Secretary, my name is David Bossie. Maryland, the old line state, the 7th state to enter the Union, known for the amazing...